باقر شنسل خور. باقر شنسل میخورد. دیگه برداشت رفت. شنسل گیرش اومده دیگه گازی میزنه. دیگه مرغایی که این توه بابا گذاشتم 2 تاتون بخورید. از خرید باقر غذاشون نداد به حشمت. رفتیم واسه حشمت سوسیس گرفتم. بیا تو هم بیا. برای اینکه بیشتر بود. بیا. بیا. بذار ریز کنم برای ببخشید ما ظرف نداریم واسهشون ظرف بذاریم یا مرغ بگیریم مرغ بذاریم براشون. طبعا حد ما همین که یه سوسیس بذاریم. حالا مرغ هم بعضی موقع میذارم، بعضی موقع هم مرغ میذارم، ولی حالا در آینده یه ظرف هم براشون میگیریم. فعلا در همین حده سوسیس میذارم براشون. حالا با اینکه ادویه هم داره میخورم بنده خدا، چیز دیگه ندارم بخورم دیگه. حداقل آقا یه چیزی بخورم. این باقر که شنسل خورد سریع هم چششو اونوری میکنه. حشمت هم سوسیس بخوره.